دوستای عزیزم سلام، امیدوارم هر جا هستین شاد، پیروز و سلامت باشین. من بهروز مرادی هستم و دستگاه قهوه ساز صنعتی آستوریا مدل فورما رو میخوام به شما معرفی کنم. یک دستگاه بسیار عالی، قدرتمند، با طراحی عالی و رنگبندی مختلف. با من همراه باشید. این دستگاه قهوه ساز صنعتی در سه رنگ سفید، مشکی و قرمز در بازار موجوده و همونطور که میبینید یک طراحی خیلی ساده و زیبایی داره این دستگاه. هر کروپ رو شما میتونید به صورت جداگانه روشن بکنید، یعنی زمانی که مشتری زیادی ندارید میتونید یکی از کروپ ها رو خاموش نگه دارید که استهلاک دستگاه خیلی کمتر بشه. و این دستگاه در 4 مدل یا 4 دوز به شما قهوه میده و این واقعا فوق‌العاده است. دارای 2 گروپ دبل و 1 گروپ سینگل هستش این دستگاه، یعنی 1 گروپ به صورت اشانتیون داخل بسته‌بندی این دستگاه قرار داره. 2 تا خروجی بخار داره که واقعا فشار بخار بسیار عالی داره آستوریا، مخصوصا مدل فورما، چون بویلرش 11 لیتره. یعنی شما هیچ وقت دغدغه این رو پیدا نمی کنید که بعضا یه موقع مشتری زیاد باشه نتونید سرویس بدید. این مشکلات رو با فورما و حتی هیچ کدوم از مدل های آستوریا پیدا نخواهید کرد، چون بویلرهای خیلی عالی و بزرگی دارن از جنس مس و پمپ خیلی قوی داره این دستگاه که زمانی که شما آب گرم برای قهوه خروجی میگیرید بلافاصله پمپ آب رو براتون شارژ میکنه و سریع بویلر دما رو به حد نصاب میرسونه. در قسمت چپ دستگاه یک درجه‌ای قرار داره که فشار سنج بویلره و در قسمت پایین دستگاه قسمت آبچکان قرار داره که البته این دستگاه تالکاپ نیست و شما باید فنجانی رو در زیر کروب قرار بدین که متناسب با ارتفاع دستگاه باشه. ظاهر بسیار عالی داره، گوشی‌های خروجی بخارش به صورت پیچی عمل میکنه و طراحی خیلی خیلی عالی و فوق‌العاده‌ای داره و در بالای این دستگاه هیتر برای فنجون قرار داره که شما میتونید فنجون هاتون رو در بالای این دستگاه بچینید و گرم بشه و بتونید سرویس بهتری به مشتری ارائه بدید. مسئله‌ای که باید دقت بکنید، آستوریا مدل فورما محصول سال 2021، یعنی جدیدترین مدلیه که آستوریا به بازار ارائه داده، البته با مدل فورما، چون مدل های دیگر آستوریا هم محصول 2021 هستن و واقعا این فوق العاده است و برای خیلی از مشتریان خیلی حساسیت خیلی زیادیه که دستگاه اسپرسو سازی که ما خریداری بکنن محصول سال 2021 باشه، یعنی محصول امسال باشه که به راحتی بتونن این دستگاه رو خریداری بکنن تا از گارانتی 1 سالش بهره مند بشن و این رو بدونید که شرکت وارد کننده آستوریا 10 سال خدمات پس از فروش به شما ارائه میده. این تمام اون چیزی بود که در ارتباط با دستگاه قهوه ساز صنعتی و حرفه‌ای فورما شما عزیزان باید میدونستید. ممنونم از اینکه تا این لحظه با من همراه بودید. ویدیوهای من رو در شبکه‌های مجازی دنبال بکنید و هیچ وقت فراموش نکنید که بهترین کار دنیا کار کردن با خوراکی هاست. با من همراه باشید.